امروز عصر جدیدی از ظهور خدایان نوپا در حال آغاز. خدای بزرگوار و بسیار مهربان، واسطه بسیار قدرتمند، باش هم پیمانم به اسم لیلیت که به ما کمک میکنه با این موجودات بعد چهارمی و بعد پنجمی از نزدیک ارتباط بگیریم و تو زندگی های روزمرمون ازشون استفاده بکنیم. 1000 موکلین بعد چهارمی محدود به این که کدوم یک از اون 4 طبع رو دارن، ولی خدایان بعد پنجمی و همپیمانی با اونها یا خوش آمدگویی به اونها جادوی بسیار قدرتمندیه که امروز بهتون آموزش میدم از طریق واسطه ها. بله، واسطه‌ای که به اون ارادت زیادی داریم و بسیار بسیار خدای ریسپانسیویه به اسم لیلیت که میخوایم باهاش خوش آمد بگیم به این خدای نوظهوری که از غرب تازه میخواد کارش رو شروع بکنه و انقلاب گسترده‌ای رو در آمریکای جنوبی ایجاد بکنه و این تمام دنیا رو تحت سیطره قرار خواهد داد. چروف، نامی که در آینده زیاد خواهید شنید. این روزا داغ‌ترین بحث علوم غریبه احضار این خدای باستانی از غرب و پیمان عقیدتی جدیدی که همه رو فراخوان کرده به سمت شیلی. از همینجا گابریل عزیز به تبریک میگم. همونطور که میدونید 1 ماه پیش یک رفراندوم بزرگی برای تغییر قانون اساسی شیلی داره اتفاق میفته. نئولیبرالیسم در شیلی به اتمام رسید و گابریل بوریک عزیز یک نابغه علوم غریبه که تونسته به بالاترین درجات استادی برسه، جوانترین پرزیدنت شیلی شد در 36 سالگی با کمک جادوی چشم سومش و اتحادی که با خدای چروف بست، تونست به یکی از معروفترین انقلابی های تاریخ تبدیل بشه، یکی از ثروتمندترین افراد شیلی و تک تک اساتید علوم غریبه برای همپیمان شدن با چروف راهی شیلی خواهند بود. اعمال جادویی که امروز یاد میدم همه میتونن انجام بدن. اذن من با شماست برای این اعمال که بسیار قدرتمنده و در شروع این عصر جدید آکواریوسی ما رو به زندگی ایدئالمون میرسونه. با من همراه باشید. فرکانس و ملودی جادویی که امروز در اختیارتون میذارم اذن خود منه. باشد که در 20 سال آینده عصر جدید آکواریوسی رو به کمک لیلیت داریم شروع میکنیم در هماهنگی و همراهی کامل این خدایان نوظهور باشیم. 23 آگوست 2022 سفر کردم به پیوسون، اولین محل ظهور چروف، غارهای ویلاریکا. این ملودی جادویی بر فرکانس 432 هرتز هدیه من به تمام عاشقان علوم غریبه. هر جای دنیا که هستید میتونید این جادو رو انجام بدید و وارد جریان آکواریوسی جدید بشید که 20 سال شما رو همراه میکنه با تمام موجودات عجیب ماورایی که به زمین خواهند اومد و شما به عنوان یک بشر پیشگام که اینجا حاضر بودید استقبالشون موجود محترمی هستید که میزبان اونها خواهید بود. این جادو نیاز به 3 مختصات داره. هر جای دنیا که هستید روی نقشه یک مثلث متساوی الاضلاع رو پیدا بکنید. لوکیشن ها رو علامت بذارید. در لوکیشن اول این ملودی جادویی رو 21 بار پخش میکنید و باهاش میخونید. در لوکیشن دوم قربانی خاک رو تقدیم میکنید و در لوکیشن سوم قربانی آتش رو تقدیم میکنید و میوه ماورایی این عمل رو برمی‌دارید. هر جای دنیا که این جادو رو انجام دادید خاکش رو بردارید. ارض مقدس چروف، آتشفشان ویلاریکا. خاک. چروف پسرم، اکنون سینه‌ات در خاک، در خوابی هزاران ساله، آرام بیدار شو، بیدار شو.
آتش، دستان دوباره در آتش، رقصان در شعله ها بیدار شو، با لالایی های جادوییم بیدار شو. بیدار شو. بیدار شو. اکنون ارض مقدس چرف، آتشفشان ویلاریکا. من عمل رو دور تا دور آتشفشان انجام دادم. تمام پیروان من هر جای دنیا که این عمل رو انجام بدن انرژی مستقیم این نقطه رو خواهند داشت. لیلیت بزرگوار که هرچه دارم از توست، این خاک مزین به نام توست. رقص این قربانی پیشکش ناچیز برای خاک چرف. جهان کوچک ما مزین به حضور بزرگ چرف. بر این انسان جوان خورده مگیر که خام است و خاک و از وجود چرف. می شکافم سینه این خاک کهنه را که هزاران سال است خوابگه پدر بزرگوار دیوان بوده. خوش آمدگویی به خدایان باستان بستگی به تعداد طبع‌هاشون تعداد قربانی داره. چرف یک موکل و خدای دو طبع است که آتش و خاک دو طبع میشه. قربانی خاک رو تقدیم کردیم. میریم برای قسمت انتهایی عمل، ضلع سوم مثلث، قربانی آتش. هر جای دنیا که این جادو رو انجام دادید خاکش رو بردارید. بالاخره رسیدم به نقطه آخر مثلث. حقیقتاً قدرت خدایان باستان کجا و موکلین بعد چهارمی کجا؟ عظمت این حضور در تمام این آتشفشان حس میشه، چه این رودخونه، چه اون غار، چه اون دره. دل شیر خواهد رفتن به کوهی که آتشفشان زنده را می‌نگرد. لیلیت بزرگوار که هرچه داریم از توست، این خاک مزین به نام توست. سکوت این قربانی پیشکش ناچیز برای آتش چرف. جهان کوچک ما مزین به حضور چرف. در این روح پیر خورده مگیر و آتش چرف عصای دستش کن. تمامی موکلین، چه خدایان بعد پنجمی چه موکلین بعد چهارمی، در چند چیز میتونن زندگی کنن. یک، کریستال ها. دو، حیوانات جادویی، کالبدشون رو تسخیر بکنن. سه، کالبد انسان ها رو تسخیر بکنن و در جسم انسان کنار روح انسان شریک شن و زندگی بکنن. و در نهایت درختان جادویی. به همه این گروه های تسخیر شده میگیم فامیلیا، یعنی خدمتگزار. یکی از این گیاهان جادویی که میتونه بدنه خودش و حیات خودش رو به موجودات بعد چهارمی و پنجمی تقدیم میکنه، بونسای فیکوس رتوزاست. بسیار ازش در اعمال جادویی استفاده میکنیم، چه از تنش و ساقه‌هاش برای ساخت اشیاء جادویی و چه از برگ‌هاش برای پوشن‌های جادویی. خاک سوخته از قربانی آتش رو با خاک خونی از قربانی خاک ترکیب کنید و در این درخت بونسای فیکوس رتوزا بکارید. ما از برگ این درخت خواص جادویی بسیار زیادی در پوشن‌ها میگیریم و استفاده میکنیم. این بونسای قدرتمند 13 ساله که الان بخشی از ذات چرف رو در خودش داره و میتونه برای دشمنانش نابود کننده باشه و انرژی قدرتمند آتش و خاک رو در اختیار
عاشقان واقعی ماورا میذاره سر 44 برگ داره. من نمیخوام خزانش کنم، ولی میخوام این قول رو به همه عاشقان ماورا بدم، به کسایی که استعدادهای واقعی ماورا هستن. من پیداتون میکنم و 100 برگ رو، هر یک برگ یک نفر، انرژی واقعی چرف رو در اختیارتون میذارم تا ازش لذت ببرید و طعم این قدرت رو بچشید. میوه‌هایی که امروز میکارید تا 20 سال آینده برداشت میکنید. امیدوارم واقعاً کسی که لیاقتش رو داشته باشه برنده این موهبت باشه. اولین آکادمی رسمی علوم غریبه برای فارسی زبانان سراسر دنیا، مرجع رسمی کتب خطی و ابزار جادو. زمان بیداری رسیده، زمان نجات از جهل، از خرافه، از دهان‌نویسی، زمان بیدار سازی قدرت‌های چشم سومی. آموزش‌های دوره اول شامل آینده بینی‌ها، سفر به عالم اسیری، رلم سایکدلیک، استرال پروجکشن، پرواز روح، استرولوژی، علم اعداد، جفر و رمل، تلسمات پولی و احساسی که تو زندگی روزمره‌تون چقدر حیف استفاده نکنید. برپایی عملی هرم قدرت، هرم 7 چاکرا، معرفی انواع ابزارهای جادوگری، کریستال‌ها، سیجل‌ها، حبرها، بخورات، انگشترهای موکل‌ها و شروع عملی جادو، نه فقط آموزش‌های تئوری. احضار حیوانات جادویی، خواص گیاهان جادویی. تسخیر اجنه، موکلین، انظار، سفر در دنیاهای خواب، شیفرینگ، دیدریمینگ، قبر خواب، تلپاتی، ذهن‌خوانی، تلکینزی، پایروکنسیس، انتقال انرژی به اشخاص از راه دور. دوره بیداری بشر رسیده. شاید تو هم یکی از انسان‌هایی باشی که مأموریتشون بیش از قدری خوردن، قدری کار و زاد و ولده. گفتنی ها گفته شد. تصمیم، ادامه خواب یا بیداری. تیا